This is Behbox. Behbox. درود بر بیت باکسرهای ایرانی، خوش اومدین به بهباکس. این دومین آموزش بیت باکس به زبان فارسیه و توی این جلسه میخوام بهتون 2 تا صدای کلپ و سنر کلاسیک رو بهتون یاد بدم. تو فیلم قبلی صدای اصلی کیک، های هت و ریم شات رو یاد گرفتیم. توی این جلسه میخوام بهتون کلپ و کلاسیک سنر رو بهتون یاد بدم و با این 2 تا صدا، با این 2 تا صدا که میخوام بهتون یاد بدم میتونین تنوع بیت باکستون رو بیشتر کنین و میتونین بیت های بیشتری رو در واقع تمرین بکنین. اول با کلپ شروع میکنیم. کلپ اگه یادتون باشه توی فیلم قبلی گفتم که به ریم شات خیلی صداش نزدیکه. ریم شات صداش این شکلیه. کلپ صداش این شکلیه. یه فرق خیلی کوچیک هست بین این دوتا. توی سنر ریم شات ما از فشار گلو استفاده میکردیم اگه یادتون باشه که به این صورته. توی بیت اگه قرار میدادیم میشد از فشار گلو استفاده میکردیم و حرف کا انگلیسی رو در واقع تلفظ میکردیم. ولی توی کلپ ما به جای اینکه از فشار گلو استفاده بکنیم سعی میکنیم هوا رو همزمان که حرف کار رو در واقع تلفظ میکنیم همزمان هوا میدیم بیرون و کلپ داریم. چجوری متوجه میشین که درست انجام میدین؟ میتونید دستتون رو بگیرین جلوی دهنتون، وقتی که کلپ رو انجام میدین بعد هوا رو روی کف دستتون احساس کنین. کوچکترین هوا رو که احساس بکنین در واقع میدونین که دارین درست میزنین. و همین رو میتونیم توی ساده ترین بیت قرار بدیم و جایگزین ریم شات میکنیم به این صورت. اگه طرف ممکنه یکم براتون سخت باشه چون ممکنه نفس کم بیاریم، چون بیشتر نفسی که در واقع ما میدیم بیرون سر این کار در واقع خالی میکنیم و ممکنه یکم نفس کم بیاریم. ولی به احتمال زیاد توی فیلم بعدیم تنوع بیت و نفسگیری رو بهتون یاد میدم که آخر فیلم بهتون میگم. دومین صدایی که میخوایم الان یاد بگیریم سنر هستش. در واقع یکی از سخت‌ترین صداهایی که آدم میخواد یاد بگیره. اونقدر که فکر میکنید سخت نیست، شما فقط خیلی راحت خیلی راحت شد نباشه. کیکو یادتون هست؟ حرف بی انگلیسی رو در واقع تلفظ میکردیم. یکم فشار رو میذاشتیم روی لبا و همزمان که تلفظ میکردیم حرف ب انگلیسی رو میگفتیم. سنر در واقع همونه، فقط به جای اینکه مثلا آخرش هیچی نباشه یه اف در واقع یه اف آخرش اضافه میشه که در واقع به اف میشه. میتونید یکم راحت ترش بکنین، با پ بگین به جای ب. اینو بهتون بگم که شما اگه بتونین موقع اف گفتن دندوناتون به هم بس باشه خیلی صداش طبیعی تر در میاد به این صورت که در واقع شما در واقع میتونیم بگیم یه دونه پ داریم یه دونه هم اف. دقت بکنید که دندونا به هم چسبیدن.
بعد به مرور زمان فاصله بین این دوتا حرف رو کم میکنین و سنر کلاسیک داریم. که هرچی بیشتر فاصلهش رو بین این دوتا حرف کمتر میکنین صداش طبیعی‌تر به نظر میاد و در واقع همزمان شما دارین دوتا صدا رو در واقع در میارین. سنر کلاسیک رو اگه یاد بگیرین بیت باکستون فوق العاده بهتر میشه. یعنی یه فرق اساسی بین اون روزای اولتون هست و اینی که الان دارین انجام میدین. چون سنر کلاسیک خیلی صداش طبیعیه و توی اکثر بیت ها استفاده میشه، واسه همین توصیه میکنم روی این خیلی تمرکز بکنین. البته اول رو کیک، بعد رو سنر. کیک رو اگه خوب یاد بگیرین سنر براتون راحت تر در میاد. توی ساده ترین بیت میتونیم قرارش بدیم که به جای ریم شات از سنر کلاسیک استفاده میکنیم به این صورت. این یه جورایی هم ریتم اصلی آهنگ مایکل جکسون هست، بیلی جین. حالا قسمت بیسدارش رو بعدا با هم کار میکنم، اسمش هامه. تو تکنیک هامینگ یکم سخت میتونه باشه، واسه همین شما در واقع تمرکز کنید روی اینکه بتونید بیت رو درست بگین. آرام‌ترش. حتما لازم نیست با سرعت من انجام بدین، هر جور راحتی انجام بدین. خیلی آروم شروع کنیم، بعد به مرور زمان هی سرعتش رو بیشتر میکنیم. مرسی از اینکه فیلم رو دیدین، امیدوارم خوشتون اومده باشه. تا الان به احتمال زیاد توی فیلم بعدیم تنوع بیت بهتون یاد میدم و تنوع بیت رو با هم کار میکنیم، از جمله هیپ های کلاسیک، هیپ هاپ، رپ و داب استپ و درام اند بیس. شاید درام اند بیس نه، کلاسیک، هیپ هاپ، رپ و داب استپ که همه رو توی فیلم بعدی بهتون توضیح میدم چه شکلیه. و حتما خونه تمرین بکنین، یادتون نره، پشت کار داشته باشین، تسلیم نشین و من تو فیلم بعدی میبینمتون. به امید دیدار، خدا نگهدار.